برای خیلیا لیون فقط یه نقطه روی نقشه است. برای من یه تجربه است. یه خاطره زنده. تاریخ و مدرنیته، آرامش و هیاهو، همه توی یک قاب. اینجا شهریه که تو رو غافلگیر میکنه. حالا وقتشه با هم قدم بذاریم تو شهری که پر از تضاد و شگفتیه. بیا با هم لیون رو نه فقط ببینیم که بشناسیم. لیون به معنای لیون قدیمی. اینجا به قلب تاریخی لیون معروفه. وقتی وارد این قسمت از شهر میشی، انگار وارد یه داستان قدیمی شد. کوچه‌های تنگ و باریک، پنجره‌های قدیمی، رد پای صداهایی که هنوز توی دیواراش مونده. توی محله که راه میری، انگار زمانو گم می‌کنی. گاهی صدای ناقوس‌های کلیسا میاد، گاهی بوی نون تازه، گاهی هم صدای سازی فضا رو پر می‌کنه. برای دیدن معروف‌ترین کلیسای لیون باید از تپه فوقیه بالا بری. برای این کار هم میتونی از قدیمی‌ترین خط متروی لیون استفاده کنی، هم از مسیر پیاده‌روی و کوچه‌های قدیمی. کلیسای نوتردام نماد مذهبی و فرهنگی این شهر به حساب میاد و مکانی برای رویدادهای مهم شهر. اینجا بام لیونه. از اینجا تمام شهر زیر پاته. میدان بلکوق که منطقه مورد علاقه توریستا و دونده هاست، یکی از بزرگترین میدان‌های شهری اروپا به حساب میاد. این میدون تو فضای بین دو رود زیبای لیون قرار داره و یکی از پرجنب و جوش‌ترین مناطق لیون. رود سون رود آرومی که از میان بخش تاریخی لیون عبور میکنه. رود قون رود پرجریانی که از کنار بخش مدرن شهر میگذره. پلاس تقو قلب تپنده لیون. موزه هنرهای زیبا درست روبروی میدون قرار داره و فواره با شکوهش رو همون مجسمه ساز فرانسوی ساخته که مجسمه آزادی نیویورک رو خلق کرده. و خیابان جمهوری با بوتیک‌ها، فروشگاه‌ها، رستوران‌ها، بازارچه‌های محلی، محل تلاقی خیابون‌های اصلی و یکی از مراکز مهم خرید و گذران وقت به حساب میاد. بریم به شمال لیون، جایی که محله کوفرقوس قرار داره. جایی با هویت خاص خودش، پر از خونه‌های چسبیده به پله‌ها، با پنجره‌های بلند و رنگارنگ. روزگاری قلب تپنده صنعت ابریشم لیون بوده و امروز هم هنوز میشه رد پای اون روح هنری رو اما به شکلی تازه اینجا دید، با بازارهای محلی و دیوارهای پوشیده از گرافیک. کنفلوانس قسمت مدرن شهر. کنفلوانس یعنی محل تلاقی. اینجا جاییه که دو رود قون و سون به هم میپیوندن. پر از ساختمان‌ها و برج‌های شیشه‌ای با معماری مدرن که تضاد چشمگیری با بافت سنتی لیون داره. در کنار همه اینا، لیون پایتخت آشپزی فرانسه و زادگاه پل بوکوز، استاد بی‌رقیب دنیای آشپزیه. هر دسامبر جشنواره نور یا همون فت د لومیر شهر رو به یک صحنه جادویی و نورانی تبدیل میکنه. این شهر زادگاه آنتوان دو سن اگزوپری، خالق جادویی شازده کوچولو و زادگاه سینما هم هست که برادران لومیر اولین فیلم کوتاه تاریخ رو در سال 1895 ساختن. شب‌های لیون مثل یک تابلوی نقاشی زنده است. پل‌ها با نورهای رنگیشون از روی رودخونه می‌درخشند و بازتابشون روی آب جادویی ترین چشم‌انداز رو می‌سازه. لیون مثل پلیه که گذشته و آینده رو به هم وصل می‌کنه. می‌تونی صبح توی کوچه‌های قرون وسطایی قدم بزنی و بعد از ظهر لب رود کنار یه کافه مدرن بشینی و به آینده فکر کنی. با دیدن لیون فقط یه شهر معمولی رو نمی‌بینی، بلکه در واقع پا به دنیایی می‌ذاری که فرهنگ، هنر
و زندگی در هر گوشه‌اش جریان داشت.